به نام خدا. حکایتگوی داستان شیرشکر هستم. این داستان شیر ترسو و خر باهوش. خارکنی خری داشت که تا می توانست از او کار می کشید. صبحها سوارش می شد و می رفت به صحرا و عصرها همه خارهایی را که کنده بود بارش می کرد و خودش هم می رفت بالای آن روی پشته های خار می نشست و برمی گشت به خانه و شبها یک مشت کاه پوسیده جلوش می ریخت. خر از این زندگی به تنگ آمده بود و همیشه تو فکر بود راهی پیدا کند و یک جوری ریشش را از چنگ صاحبش بکشد بیرون. آخر سر عقلش تا اینجا قد داد که خودش را به ناخوشی بزند و دیگر به کاه لب نزند. یک شب که خسته و وامانده از صحرا برگشته بود خانه، خودش را انداخت روی زمین و دیگر کاه نخورد. صبح آن شب وقتی خارکن دید خر دراز به دراز افتاده روی زمین و لب به کاه نزده، غصه دار شد. در دل گفت با این حال و روزی که این دارد گمان نکنم حالاها خوب بشود. و به خر سیخونک زد و وقتی دید خر نای از جا جنبیدن ندارد، ریشی خاراند. او را خوب ورانداز کرد و با خود گفت نه، این خر دیگر برای ما خربشو نیست. من هم که حالش را ندارم خر ناخوش نگه دارم. خارکن کس و کارش را صدا زد و به کمک آنها خر را کشید و برد انداخت توی بیابان. خر خوشحال شد و همین که دید کسی دور و برش نیست بلند شد. راه افتاد، رفت تا به جنگلی رسید و شروع کرد به چریدن و بعد از چند روزی آبی دوید زیر پوستش. کم کم چاق و چله شد، طوری که اگر کسی آن را میدید باور نمی‌کرد این همان خر لاغر مردنی مرد خارکن است. یک روز خر داشت بیخیال توی جنگل میگشت و علف تر و تازه میلنباند که شیری آمد به جنگل و چنان غرش بلندی سر داد که نزدیک بود خر از ترس زهره ترک شود. به نظرتون خر تو جنگل موندگار میشه؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشین و نظراتتون رو کامنت کنین. خر با خودش گفت این دیگر صدای چه جور جانوری است؟ نکند شیری، ببری یا پلنگی باشد؟ یک دفعه جلوم سبز شود و یک لقمه چپم بکند. و فکری ماند که چه بکند چه نکند. آخر سر به این نتیجه رسید که ما هم برای خودمان صدایی داریم. خوب است فعلا آن را ول کنیم و زهر چشمی از طرف بگیریم. بعد همه زورش را گذاشت روی صداش و شروع کرد به عرعر. شیر صدای خر را شنید و ترس افتاد توی دلش. با خودش گفت ای داد بیداد، ما را بگو دل ما خوش بود که صدای ما رو دست ندارد. و افتاد توی هول و ولا که نکند زور صاحب آن صدا از زور او بیشتر باشد و با ترس و لرز راه افتاد توی جنگل. خر هم از سمت دیگر با ترس و لرز پیش آمد که یک دفعه به هم رسیدند. خر شیر را از یال و کوپالش شناخت و خیلی ترسید، ولی به روی خودش نیاورد. اما شیر چون تا آن موقع خر ندیده بود، هرچه فکر کرد که این چه جور جانوری است، عقلش به جایی نرسید. همینقدر فهمید که از خودش بلندتر و کشیده‌تر و گوش‌های درازتری دارد. شیر خواست برگردد، اما ترسید که خر از پشت سر به او حمله کند. این بود که رفت جلو و سلام کرد. خر جواب سلام شیر را داد و پرسید تو کی هستی که بی خودی برای خودت توی جنگل ول می‌گردی؟ شیر گفت قربان، من شیرم، آمدم دستبوس شما و خواهش کنم من را به نوکری خودتان قبول کنید. خر گفت من هم شیرشکر هستم و خواهشت را قبول می‌کنم، ولی بدان اگر 3 مرتبه نافرمانی کنی یا گناهی از تو سر بزند، دل و جگرت را از پشت کمرت می‌کشم بیرون. شیر گفت مطمئن باشید هیچ خطایی از من سر نمی‌زند. خلاصه شیر نوکر شد و خر ارباب. اما با همه این احوال فکر و ذکر خر این بود که هر طوری شده شیر را از سر خودش وا بکند. یک روز خر به شیر گفت میلم کشیده یک چرت بخوابم. تو هم دورادور مراقب باش کسی مزاحم من نشود. خر این را گفت و گرفت خوابید، چون خیال میکرد وقتی به خواب برود شیر فرصت را از دست نمیدهد و فرار میکند. راستش را بخواهید مدتها بود که شیر خیال داشت فرار کند، ولی میترسید گیر بیفتد و حالا که خر رفته بود تو چرت ساختگی، شیر خر را زیر نظر گرفت و دل کرد که بماند یا پا به فرار بگذارد.
در این موقع مگسی نشست روی پیشانی خر. شیر دست پاچه شد. پرید جلو با نوک دمش مگس را پراند. خر چشمهایش را وا کرد. داد و بیداد راه انداخت و گفت: کی به تو اجازه داده لالای خانه ما را بزنی؟ حساب دستت باشد. این یک کار بد. وای به حال روزت اگر به دوم و سوم برسد. شیر گفت: غلط کردم. دیگر این کار را نمی کنم. خر گفت: تا ببینم. خر فردای آن روز شیر را انداخته بود دنبال خودش و در جنگل میگشت و باز رفته بود تو این فکر که چجوری خودش را از شر شیر خلاص کند که یک دفعه از حواس پرتی پاش سرید و افتاد تو باطلاق و شروع کرد به دست و پا زدن. شیر مثل باد خودش را رساند به خر و تند رفت زیر شکمش و آوردش بیرون. خر هوار کشید. خیال کردیم من آنقدر دست و پا چلفتیم که بیفتم توی باطلاق؟ نه، نشسته بودم سر قبر بابای خدا بیامرزم فاتحه‌ای بخوانم که تو نگذاشتی و بلندم کردی. شیر گفت: نمیدانستم جناب شیرشکر، ببخشید. خر داد زد: پرت و پلا نگو، این هم گناه دوم. حواست را خوب جمع کن که بار سوم حسابت با کرام الکاتبین است. شیر و خر با ترس و لرز چند روزی در کنار هم گذراندند و شب و روز تو نخ هم بودند تا یک روز گذرشان افتاد به کنار رودخانه‌ای و خر تازه فهمید خیلی تشنه است و از هول و هراس شیر مدتی زیادش رفته آب بخورد. هولکی رفت توی رودخانه آب بخورد که یک دفعه آب جاکنش کرد و غلطاندش. شیر پرید توی رودخانه و خر رو که در آب متور بود کشید بیرون. خر چشقره‌ای به شیر رفت و گفت: نه، گمان نکنم آب من و تو توی یک جوب برود. من داشتم خودم رو می شستم. آن وقت تو خیال کردی دارم غرق می شوم؟ من از دستت پاک کلافه شدم و دیگر نمی توانم خنگبازیت را تحمل کنم. الان حسابت را کف دستت می گذارم. همین که این حرف از دهان خر درآمد، شیر در دل گفت: این که خواهی نخواهی من را می خورد. پس بهتر است بزنم به چاه. هر چه بادا باد. یا از دستش جان به در می برم یا می افتم به چنگش و زودتر تکلیفم روشن می شود. شیر دیگر معطل نکرد. خیز برداشت وسط جنگل و مثل باد پا گذاشت به فرار. خر چند قدم دوید دنبال شیر. بعد ایستاد و فریاد کشید: حیف که حوصله‌اش را ندارم، وگرنه گرفتنت برای من مثل آب خوردن است. اما بدان هر جا بری نوکرهایم دستگیرت می‌کنند و میارنت خدمت خودم. آن وقت میدانم چطور نفلت کنم که همه شیرها از شنیدنش به لرزه بیفتند. شیر از هولش همینطور کج و موج میدوید و گاهی از ترس به پشت نگاه میکرد که به روباهی رسید. روباه پرسید: ای سلطان جنگل، چه شده که مثل گربه گیج و ویج قیجقاج میری و هی نگاه میکنی به پشت سرت؟ شیر ماجرای خودش رو با شیرشکر را برای روباه تعریف کرد. روباه گفت: تا آنجا که عقل من قد میدهد هیچ جانوری نیست که زورش به تو برسد. شیر گفت: تا حالا گرفتار شیرشکر نشده ای که این حرفا را میزنی؟ روباه گفت: نشانی هایش را بده ببینم. شیر گفت: قد و بالاش از من بلندتره، گوشهای درازی داره و ناخونهاش قلمبه و یک کاسه است. روباه گفت: ای بیچاره، این که میگویی خر است و دل و جیگری دارد باب دندان تو. برگرد بریم شکمش را پاره کن، دل و جگرش را تو بخور، گوشتش را بده من بخورم. روباه به شیر دلداری داد و برش گرداند. خر از فرار شیر هنوز کیفش خوب بود که دید سر و کله شیر پیدا شد. خر به طرف شیر ایستاد و خوب که نگاه کرد دید روباهی هم افتاده دنبال شیر و با احتیاط دارد میآید. خر به طرف شیر و روباه را افتاد و با صدای بلند گفت: آفرین روباه با وفا، خوب وظیفه‌ات را انجام دادی و این فراری را دستگیر کردی. صبر کن، الان میایم شکمش را پاره میکنم و دل و جگرش را به خودت میدهم. شیر تا این را شنید گفت: ای روباه حقه باز، به من حقه میزنی؟ و روباه را بلند کرد، زمین زد و کشت و خودش پا به فرار گذاشت. خر یک بار دیگر همه زورش را گذاشت روی صداش و شروع کرد به عرعر و شیر از هولش تندتر دوید. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. کانال ما پر از محتوای متنوع از جمله داستان‌های قدیمی، جدید و اطلاعات جالب است. با سابسکرایب کردن و اظهار نظر مرا در ایجاد محتوای بهتر همراهی کنید. منتظر حضور گرمتون هستم. دوستیمون پایدار.